با درود و احترام خدمت تک تک مخاطبین عزیز و گرامی و ارجمند و درود و احترامی خاص خدمت جناب نادر صدیقی بزرگوار، بسیار بسیار سپاسگزارم که دعوت من رو پذیرفتید خدمت بینندگان مطرح کنید تا یک راست بریم به سراغ اصل برنامه. جناب صدیقی بزرگوار، درود بر شما و درود بر بینندگان و شنوندگان برنامه شما و در خدمتون هستم. خیلی خوشحالم که یک بار دیگر در برنامه شما حضور پیدا کردم. خیلی سپاسگزارم جناب صدیقی عزیز. این برنامه سه بخش داره. در بخش اول درباره سیرک انتخابات صحبتی خواهیم داشت، در بخش دوم درباره جلسه 100مین سالگرد نیروی هوایی ارتش شاهنشاهی ایران و در بخش سوم در خصوص مؤسسه ققنوس و نشست آخری که داشت مسائل رو با هموطنان از مطرح خواهیم کرد. اما جناب صدیقی عزیز، درباره این سیرک انتخابات، من اصلا و ابدا وارد این بحثایی که بعضی جا را میندازن آی فلانی در مناظره فلان حرف رو زد و فلانی، وارد این حرفا نمیشم. اصلا وارد یه بحث کلی من دارم. من چیزی که احساس میکنم، خیلی رک و واضح بگم، این است که خامنه ای و هسته اصلی قدرت نظام به دنبال این هستند که یک مشارکت گسترده به وجود بیارند که از قیام 96 و اعتراضات سال 96 و قیام آبان 98 و اعتراضات 1400 و قیام ملی 1401 رو به اصطلاح یه جا بشورند و ببرند در تفکر خودشون. یعنی من هدفی رو که پشت این ماجرا میبینم که اومدن این دفعه حتی به این عرازل و باشی مثل پزشکیان و ظریف و اینا هم میدان دادند، خاتمی هم اومده پشت داستان، من این قضیه رو میدونم و این نشون میده که دست اینها تا چه حد خالی شده و تا چه حد اینا در وضعیت بحرانی به سر میبرند که همچین تصمیمی گرفتن. باز اومدن این اصلاح طلبان رو، میمونهای این سیرک رو واقعا به میدون کشوندند که به نظر من این آخرین کارت بازیشونه و هر گونه مشارکت در این سیرک رو با هر توجیه و بهانه‌ای واقعا یک خیانت میدونم. حالا من خودم هیچ وقت در طول زندگیم حقیقتا حتی یک بار هم در هیچ کدوم این انتصابات ها شرکت نکردم، اما این رو میتونم بفهمم که تا یه زمانی شاید یک سری های توجیهاتی داشتن بخشی از ایرانیان. مثلا میگفتن ما فریب شعارها اینا رو خوردیم، ما به دنبال تغییر رفتیم، یا مثلا اصلا ما اطلاعات سیاسی درستی نداشتیم، هنوز فضای مجازی نبود. الان در این عصر دیجیتال و در شرایطی که جالبه حتی الان این آقای پزشکیان و اون ظریف و این امثال هم اینا حتی ادعاها و شعارهای تغییر رو هم نمیدن، رسما طرف اومده میگه من میخوام منویات خامنه ای رو اجرا کنم، از اون طرف هم رسما میاد میگه که ما هیچ برنامه غیر از منویات خامنه ای، یعنی حتی دیگه شعارم نمیدن و رسما میگن ما اومدیم که مشارکت فقط افزایش پیدا کنه. اگر آمدم بیشتر برای این اومدم که در حقیقت حضور مردم رو در صحنه شور و شوقی بدیم. به هر حال تلاش کنید مردم رو بکشید پای صندوق‌های رای. نمیگم به من رای بدید، رای بدید به هر کسی که دلتون بخواد. سینه چاک میکنم برای دفاع از منافع جمهوری اسلامی، سینه چاک میکنم برای دفاع از منافع جمهوری اسلامی. به هر حال حضور ما، قصد ما از انتخاب شرکت در انتخابات افزایش مشارکت مردمی و آوردن یه ده افراد پای صندوق های رایه. مردم انشاءالله حضور پیدا خواهند کرد و آبرو خواهند داد به نظام جمهوری اسلام، به نظام جمهوری اسلام. و من میبینم که از اون طرف چیزی که در ذهن خودم هست و بهش ایمان قطعی، یقین قطعی دارم، اینه که اومدند به اصلاح طلبان حکومتی، به مهره های حکومتی
یه معامله باشون کردن، معامله دو سرسودی که اینا بیان بشن بوخچی این سیرک، امثال خاتمی و ظریف و امثال اون، و اینا بیان یه کاری بکنن که مشارکت افزایش پیدا کنه. از اون طرف بعد از پایان این سیرک هم اینا سودشون رو در این معامله از سر سفره برخواهند داد. این وسط یک سری آدم بیفکر به نظر من دستمال کهنه خواهند شد برای اینکه خامنه ای و خاتمی و کلیت نظام بتونه اون خونهایی رو که روی آرم منحوس جمهوری اسلامی نشسته پاک کنه. بعد از این انتخابات هم این دستمال کهنه رو کنار خواهند انداخت. یعنی واقعا من آخرین حرفم اینه جناب صدیق، دیگه یه جایی آدم به یه حدی میرسه که باید صادقانه اون چیزی که دلشه بگه. به نظر من هر کسی تحت هر عنوانی به هر بهانه‌ای، خصوصا در این انتخابات و انتصاباتی که خون بهترین فرزندان این آب و خاک هنوز داغه و روی زمینه، بره به هر دلیلی به هر کدوم اینا رأی بده، نه شرافت داره، نه وجدان داره، نه وطن داره، نه انسانی. و واقعا من دیگه نمیدونم چیز دیگه‌ای ارزش اینو ندارن که بخوایم بیان دونه دونه در موردشون حرف بزنیم. به نظر من مجموعه این تروریست ها، مجموعه این سیرک، ببخشید طولانی شد، یه خورتم واقعیت درونم رو گفتم، ولی امیدوارم که شما هر چه صلاح میدونید درباره این سیرک مطرح بفهم. عرض کنم که قشنگ گفتین ماجرا رو توضیح دادین و آنچه را که به عنوان نمایش انتخابات اینها عرضه کرده اند چیزی یه خورده بیشتر از اون چیزی که شما گفتی. یعنی اولا که این انتخابات نیست واقعا، یعنی این که 4 نفر بیان و یه نمایشی رو را بندازن بعد بگن که ما اجازه حرف زدن نداریم، ما به اونجا که برسیم که عمل بکنیم به حرف آقا گوش میکنیم، و یعنی تدارکاتچی به قول خاتمی، تدارکاتچی بودن یک دیکتاتور، چیزی بیشتر از این نیست. انتخابات که میگن اینه، چیز دیگری نیست. اون چی که در این نمایش برای ما ملت جالبه این هست که نشون میده اینها در مقاطع مختلف حتی خودشون رو هم نمیتونن تحمل بکنن، چه برسه به ملت. اولا که هر کدوم از این آقایون در برخورد با مسئله به نام مردم بزرگترین توهین‌ها رو به مردم ایران، به ملت ایران کردن. یعنی موقعی که اینها می‌آیند هر کدوم از این 6 نفر ادعا می‌کنن اگر من انتخاب بشم یارانه خواهم داد، یارانه‌ها رو اضافه خواهم کرد و پول نقد خواهم داد، طلا خواهم داد و از این قبیل وعده‌های بی سر و ته، به عقیده من این یک نوع توهین بسیار بزرگی برای ملتیه که ملت ثروتمندیه در دنیا، ملت فقیری نیست. ملت ایران، ملت ایران دارایی های کلانی داره که کمتر ملتی در دنیا از اون برخورداره، ولی آقایون مردم رو به این درجه فلاکت رسوندن که میخواهن هر ماه یه چیزی بندازن تو سفره اینا. شرم‌آورترین توهینی که به یک ملت میشه کرد از این پایبران رژیم، از اینهایی که تدارکاتچی دیکتاتور بزرگ میخواهند بشوند سر میزنه. از این طرف میبینین که اینها حتی تحمل حرفهای همدیگر رو هم ندارن. یعنی چی؟ یعنی این که موقعی که به بحث میرسن اون میخواد بگه آقا من بهترم، اون میگه که نخیر تو خائنی، من بهترم، اینا پته همدیگر رو هم میریزن رو آب. چیزی که برای مردم البته روشنه، مردم 45 ساله که دروغگویی، فریبکاری، دزدی و عرض کنم خیانتهای اینا رو از نزدیک لمس کرده. آقای ظریف در تظاهرات همین دیروز، در تظاهرات انتخاباتی به اصطلاح در کاشان، در پاسخ یکی از این
مخالفان خودشون که اونجا ظاهران طرفدارای جلیلی بودن، هر کدوم از اینا هم آیه آریا فرپوری یک عده چماق به دست دارن، یه عده دارن که اینها در تظاهرات با خودشون حمل میکنن، اونور اینور میبرن، پول میدن بهشون که اینها شعارهای مخالف بدن. در ماجرای کاشان اینها حتی دست به یقم شدن، اتهام وارد کردن که در زمان روحانی اختلاس‌های کلانی صورت گرفت. اول از اینکه در زمان کدوم یک از اینها اختلاس نشده، خیلی جالبه. بعد آقای ظریف که قاعدتا باید دیپلمات سر دیپلمات این رژیم معرفی شده تا حالا، به جای اینکه تنقیح بکنه و بگوید بله یکی از گرفتاری‌های جمهوری اسلامی این انبوه اختلاس ها و دزدی ها و عرض کنم که کلاه سر گذاشتن های ملت بوده، میاد میگه که تمام اون اختلاس ها در زمان دولت روحانی به اندازه یک اختلاس چای دبش نبوده. چند روزی که اینها به اصطلاح تبلیغات میکردن، من حرف های آقای ظریف رو بیشتر بهش دقت کردم، برای اینکه انتظار داشتم این بابا که تحصیل کرده است و مدعی نمیدونم دیپلمات بودن و سیاست مدار و سیاست خونده و همینجور القابی رو که یدک میکشه یک حرف درست حسابی بزنه. دیدم نخه، در هر مرحله ایشون یک حرف نامربوطی رو زده توهین آمیز به ملت. در تلویزیون اومد گفت که آقایون اگر که میخواهید شیره بمالید خوب شیره بمالید، اینجوری نه خرابکاری نکنید، مثل من شیره بمالید. حرف شیره، معنای دیگری نداره. اینها رو اگر میخواهید به مردم رو با عدد سرشون رو شیره بمالیم، درست بمالیم. این نمایش، این به اصطلاح معرکه‌ای که راه انداختن برای جانشینی یک خائن دیگر، یک قاتل دیگر، خوشبختانه با پاسخ بسیار سرد ملت روبرو شده. یعنی حتی از انتخابات نمایشی مجلس به اصطلاح شورای اسلامی هم بدتر خواهد بود. اینا فراموش نکنین آقای فرپوری که در جمهوری اسلامی اینا یه مش نون بخور دارن، یه مش حقوق بگیر دارن که میان و عرض کنم که بازار اینها رو گرم میکنن، در عزاداری ها شرکت میکنن، در نمیدونم تظاهرات شرکت میکنن، در انتخابات به اصطلاح شرکت میکنن و اینها چند درصد اقلیتی از ملت 80-90 میلیونی ایران نیستن. حضور اونها در به اصطلاح صفحایی که حتی فتوشاپ هم میکنن که بیشتر نشون بدن، نشانه این که مردم در انتخابات شرکت کردن نیست. حتی طرفداران اینها، بسیاری از طرفداران اینها در این ماجرای مبارزات انتخاباتیشون علنا گفتن که ما در انتخابات شرکت نمی کنیم. علنا به هر کدوم از این شش نامزد اتهاماتی وارد کردن که این اتهامات به یقین درسته. یعنی اگر شما اینها رو در یک محکمه عادلانه داوری بذارین، همه این اتهامات درست از آب خواهد بود. اینا محکومن همشون، چه آقای پزشکیان باشه، چه آقای نمیدونم پور محمدی باشه، زاکانی باشه و دیگران و قالیباف، هر کدوم از اینها در دادگاه ملت ایران پرونده خطوری دارن از جنایت. آدم کشتن، آقا آدم کشتن یا عامل آدم کشی بودن، اگر با دستای خودشون نکشتن عامل بودن. در نتیجه آنچنان که خود جناب رهبر آقای خامنه‌ای گفتن، اینها نباید اینقدر شلوغ بکنن، باید بیان بگن آقا ما نوکر یه دیکتاتور هستیم و اومدیم از شما صلاحیت بگیریم، بگیم خواهش میکنم نوکری ما رو بپذیرین،
نوکری اون یکی رو نپذیرین چون من بهتر نوکری میکنم. حرف اینا اینه، حرف دیگری نمیزنن. این است که در ماجرای انتخابات من آقای خامنه ای موافقم، راست میگه شلوغ نکنین. برای چی شلوغ میکنین؟ نتیجه این قضیه که روشنه. از اول هم من فکر میکنم اون کسی که باید بر این مسند تکیه بزنه که یک سپاهی خواهد بود احتمالاً روشن شده. شلوغ نکنن اینا، بی خود برای مردم باعث جنگ اعصاب ملت نشن. حداقل دیگه این گرفتاری ها رو کوتاه بیان دیگه، بگن آقا ما نوکریم، من از اون یکی نوکرترم. اینجوری در این ماجرا شما میبینین که در جمهوری اسلامی یک مافیای خطرناکی هست به نام مافیای فرماندهان سپاه. یک عده قلیلی که تونستن قدرت رو قبضه بکنن و این گردش قدرت هم در میان اون حلقه قدرتمداران صورت میگیره. آقای رحیم صفوی رو برمیدارن، اون یکی رو میذارن، اون یکی رو برمیدارن، این یکی رو میذارن، هر کدوم. یعنی شما خوب دقت میکنی میبینین که اون فرماندهان میانی هیچ محلی از اعراب ندارن، فقط مهرن، فقط یه جایی رو پر کردن. گاهی اوقات میبینین که اونها در اعتراض به این گونه قانون شکنی ها کناره میکشن، وجدانشون اجازه میده نمیده که ادامه بدن. دیدین در خبرها میاد استعفا دادن، بازنشسته شدن. ریزش یعنی همین دیگه، ریزش معنی دیگری نداره. این مافیای خطرناک محدود بالای سپاه پاسداران تنها جایی رو که تا حالا دست نداشته این به اصطلاح مقام ریاست جمهوری بوده. اونم میخواد از آن خودش بکنه دیگه، همه چیز یک دست میشه، چیز دیگری نمیمونه که اینها نفوذ نکرده باشن، تحت کنترل در نیاورده باشن. بعد از اون هم یا آقای خامنه ای میمیره یا تبدیل به یک عروسک میشه. تردید نکنیم، اینهایی که میان اینجوری دست بلند میکنن، نمیدونم اخیرا هم من دیدم آقای فرپوری که یه بعضی از این به اصطلاح افسرها این انگشتاشون هم کج میکنن، اینجوری دست میدن. شما میدونید در ارتش همه این حرکت ها یک کدی داره، یک رسم و رسومی داره. شما نمیتونی اینجوری سلام بدین، اینجوری سلام بدین. هر کدوم در ارتش ها هر کدوم یک رسم و رسوماتی دارن. اینا یه چیزای عجیب غریبی از خودشون دارن. به هر حال سخن رو کوتاه بکنم، من تصور نمی کنم که در این نمایشی که اینها به راه انداختن به اون نتیجه مطلوبشون که گرم کردن بازار انتخابات بوده دست پیدا کرده باشه. الان که 5-6 روز دیگه انتخابات برگزار میشه، میبینین که مردم چقدر با سردی از اینها استقبال میکنن. استقبال که چه از کنم، برخورد میکنن و هر کجا که میرن با اعتراضات. حالا دیگه اعتراضا از محدوده ملت هم خارج شده، چون ملت دیگه میدونن اینا چی میگن. بین خودشون برخورد میشه، حتی برخورد فیزیکی در کاشان نشون دادن اینا که ابایی ندارن که برای اینکه میگن من نوکرترم به جون هم بیفتن. امیدوارم این آخرین تجربه تلخ روزگار ملت ایران در تاریخ معاصر باشه. امیدوارم این نقطه پایانی باشه برای یک زندگی نکبتبار. امیدوارم که این آغاز پایانی باشه که در تاریخ ایران باقی بمونه برای نسل‌های آینده، عبرت نسل‌های آینده که 57ها چه اشتباه بزرگی کردن، چه خیانتی کردن، چه خودخواهی‌های تاریخی کردن که مردم رو به این روز انداختن. واقعا اینها باید از شرم
برن سرشون رو بذارن بمیرن. برای اینکه شما موقعی که این جوانها رو میبینین، زندگیشون رو مطالعه میکنین که چقدر برای یک آزادی مختصر جونشون رو فدا میکنن، اونجا به این نتیجه میرسین که این 57ها سزاوار هر نوع توهین و هر نوع عرض کنم محکومیتی هستن در تاریخ. سیاه ترین نسلی که در تاریخ 2500 ساله ایران ما شاهدش بودیم در قرن 20 و 21 همین ها بودن، 57ها بودن که هنوز هم که هنوزه بعضی هاشون آدم نشدن، یعنی به این شعور انسانی نرسیدن که بگن آقا اشتباه کردم. خب آقای فرپوری، ماها آدم هایی هستیم که بالاخره در زندگیمون دیدیم، تجربه کردیم، آموختیم، اگر اشتباه کردیم باید به اشتباه خودمون اعتراف بکنیم، بگیم بله آقا اشتباه کردیم، پوزش خواهی بکنیم، برطرف بکنیم اون اشتباهاتمون رو، دیگه تکرار نکنیم، اجازه ندیم که دیگران هم مرتکب بشن. ولی 57ها هایی که بسیاریشون هنوز زنده هستن و عرض کنم که در این ماجرا هم حضور دارن، مثل آقای پزشکیان، پزشکیان 57ها، مثل جواد ظریف 57ها، اینا 57ها، 57ها که میگیم هم اینا هستن که اومدن بالا. یک مشت آدم های نادان، خائن، خود بزرگبین، اسیر یک ایدئولوژی عقب مانده که سرنوشت یک ملت رو به بازی گرفتن. من هرگز و هرگز از تقصیری که متوجه محمد جواد ظریف هست نمیگذرم. من آدم بخشایندهی هستم، همیشه گفتم بردباری بزرگترین خصیصه ملت ایرانه. تسامح کوروشی در تاریخ ایران هست، کوروش دشمنان خودشو میبخشید، بر مللی که غالب میشد میبخشیدشون، حقوق اونها رو محترم میشمرد. ما همچین ملتی هستیم. ولی در مورد اشخاصی مثل محمد جواد ظریف، مثل آقای پزشکیان نمیتونم گذشت بکنم، نمیتونم. اگر که آقای زاکانی یک دکترای قلابی گرفته، این همون لاتولوت 1356-57 هیچ فرقی نکرده. در ادبیات اون عقب مونده‌اش چند کلمه اضافی یاد گرفت، ولی آقای ظریف، آقای پزشکیان، اینا آدمای ناسلامتی تاثیر کرده هستن. ولی خب میبینین که هنوز هم که هنوزه پزشکیان و ظریف برای رسیدن به مقام والای اول نوکر دیکتاتور شروع میکنن بحث کردن، میگه آقا اون اختلاسی که در زمان حکومت ما شد حتی به پای این اختلاسی که در زمان رئیسی انجام شد نمیرسه. من واقعا گاهی اوقات در کلمات، آقای فرپوری، من در زندگیم به خاطر شغلم، به خاطر حرفم، به خاطر مطالعاتم در عرصه ادبیات سعی کردم که تفحص بیشتری بکنم، خودم رو مسلح بکنم به واژگان بسیار زیباتر و رساتر در زبان فاخر پارسی. ولی باور بفرمایید گاهی اوقات در بیان خطای این آدم ها کم میارم، واژه‌ای پیدا نمی کنم که در خور اینا باشه. از عجایب روزگاری که اینها آنچنان بلایی سر این ملت آوردن که من روزنامه نگار عاجزم از بیان این ظرفیت و شخصیت رو، نمیدونم خیانت اینها بینا خیلی، بالاخره یه شخصیتی دارن، یه کاراکتر حقیقی دارن غیر از به اصطلاح وضعیت و حقوقیشون، کم میارم. من تردید ندارم بسیاری مثل من هم کم میارم، چون میزان و عمق و جرفای این خیانت ها و خیانتکاری های آدم هایی مثل ظریف خیلی خیلی فراتر از یک فریبکاری خمینیه
خمینی دروغ میگفت، چیزی فراتر از اون نبود. اون حتی موشک رو با فشفشه عوضی میدونست، اینقدر کم سواد بود، بی سواد بود، بد سواد بود. ولی آقای ظریف، آقای پزشکیان، اینا در بهترین دانشگاه ها، چه زمان پهلوی، چه عرض کنم که در خارج از کشور تحصیل کردن. They speak of peace, security and freedom, of protecting fundamental rights in and outside of Iran when there are human rights violations in Iran. You see, my friend, as I told you, if our government was trampling upon the rights of its people, as you seem to claim, 73% of the population would not turn out to vote. I'm a human rights professor. I have taught human rights for over 30 years. So I have concerns about human rights. I believe human rights need to be respected. I believe human rights for us is a security requirement, not a moral nicety. It's a security requirement. اونقدر که میخواستم نتوانستم بار معیشت مردم کم بشه و وضعیت خارجی یا شرایط خارجی بار رو بر معیشت مردم چقدر کرد. از 0 تا 100 سیاست خارجی جمهوری اسلامی در این 8 سال دست محمد جواد ظریف بود؟ چقدرش میتونید بهمون بگید؟ 0 تا 100. فراموش نکنیم مهم مردم که تو پاستور نشسته باشه، مهم این تفکر تو پاستور بشینه که میتوانیم با این وضعیت زندگی شما رو بهتر بکنیم. حرف کسانی رو که میخواهند شما را در منزل نگه دارن گوش نکنید. آقای ظریف یک دروغگوی بی‌شرمی هست که برای توجیه و مالکشی جنایت‌های جمهوری اسلامی هر دروغی رو میگه. او مالکش اعظم هست. اینا رو من چگونه تعریف بکنم؟ اینه که امیدوارم هر چه زودتر این روزهای کسل کننده و ناراحت کننده تموم بشه و ما از این نمایش، این پرده نمایش هم تموم بشه، بره پی کارش. یکی از این نوکرها رو انتخاب بکنن دیگه، مردم بدونن که کجا وایسن. این چیه وضعی آخه؟ به هر شیوهی شده میان به مردم توهین میکنن، به هر شیوهی شده. این آقای ظریف که خجالت هم نمیکشید اومد در مقابل دوربین های تلویزیون آمریکا. یعنی شما موقعی که در یک تلویزیون سراسری فرض بفرمایید صحبت میکنید، میلیون ها شنونده دارن تا بیننده دارن. اینا این آقا اومد در یکی از این مصاحبه هاش گفت که این شیوه یه که ما انتخاب کردیم برای زندگی. شما انتخاب کردیم، ملت که انتخاب نکردن. ملت دنبال یک شیوه آزادتری هستن، ولی شما اجازه نمیدی. من به این مختصر اکتفا میکنم آقای فرپوری. واقعا بیشتر از این گفتن هم خودم رو کسل میکنم. یه مسئله هست جناب صدیقی بزرگوار و من فقط اینم به اختصار بگم و بعد بریم یکم زیبایی ببینیم چون وارد مسئله زیبا بشیم. ولی یه مسئله کوچیکی فقط اینجا هست، این که یه چیز رو فرمودی در مورد 57 بودن این امثال پزشکیان و اینا. یه شوی رو انداختن، محمد فاضلی اومد در تلویزیون به عنوان استاد اخراجی کنار پزشکیان نشست و پزشکیان بلنگو پرت کردن و فلا اینا. بعد من دیدم که یه سری از این اصلاح طلبان قلبشون اکلیلی شد برای پزشکیان که ای وای کنار استاد اخراجی ایستاده و اینا. هموطن عزیز، پزشکیان خودش مسئول پاکسازی دانشگاه بوده. ما وقتی که تو دانشگاه بودیم مسئول انجمن اسلامی بنده بودم، مسئول گزینش بودم، پاکسازی بودم، مسئول جبهه به اصطلاح، مسئول اکیپ های اورژان. اگر کسانی نمیدونن پاکسازی یعنی چی، یعنی قلع و قمع بهترین و باسوادترین اساتید واقعی و حقیقی پس از شورش 57 از دانشگاه ایران. حالا می‌خواستن یکیشون هم پای صندوق، تنها هدفشون هم افزایش مشارکت. و این رو هم میگن، ببینید خود ظریف و خود پزشکیان و خود این مهرهای اصلاح طلب حکومتی، اینا
توی معامله‌ای که کردن نفعشون رو میبرن، شما این وسط فقط تبدیل میشید به بازارگرم کن و مشروعیت بخش. اگر میخواید در چند جمله خطاب به کسانی که ممکنه فریب این چند تا مار اصلاح طلب بخواید یه مطلبی رو گفته باشید چی میگید تا بعد بریم به سراغ مسائل زیبا؟ حالا من هیچ وقت برای مردم تعیین تکلیف نمی کنم. خود این خانم ها آقایانی که میخواهند رأی بدهند باید دارای عقلی باشند، شعوری باشند، چشم داشته باشند، تجربه کرده باشند، به صورت ملموس نه به صورت اینکه افسانه بوده، اینا رو دیدن در زمان خودشون یا خودشون بخشی از این طرفن بودن، خودشون میدونن حالا که انتخابات نیست. رأی دادن کافی، یک کاغذ انداختن انتخاب نیست که. شما برای انتخابات باید مطالعه بکنید ببینید که کدوم یکی از برنامه‌های آقایون کاندیداها یا خانم‌های کاندیداها در این در دموکراسی ها هست معموله، برای آینده مملکت مفیدتره، برای زندگی بهتر ملت مفیدتره. قضیه تحلیل بکنید. در اون مرحله است که مردم تبدیل میشن به یک داور، تبدیل میشن به یک تحلیلگر، همه اینها رو تحلیل میکنن. شما نگاه بکنید از رهبر عظما گرفته تا فرماندهان سپاه تا روزنامه ها و روزنامه نگارهای مثل شریعتی و دیگران تا رئیس کل صدا و سیماشون پشت سر هم هشدار دادن ها که خیال نکنین شما که میخواین رئیس جمهور بشین آدمی هستین، کاری هستین. درست بر همین مبناست که آقای پزشکیان میگه که آخر سر موقعی که تصمیم به مرحله تصمیم گیری برسیم من به حرف رهبر گوش میکنم. تکلیف روشنه. پس این خانم ها و آقایونی که دل به جمهوری اسلامی بستن خودشون باید تشخیص بدن و تشخیص هم میدن که این کاری که دارن میکنن کار ناسوابیست، نادرستیست، به لعنت نمیدونم شیطان هم نمیارزه، چه برسه به لعنت خدا. فردای ایران این مردم یقه اینا رو خواهند گرفت. نخیال کنیم که چون منو نمیشناسم من کاری نبودم، ولی من همش از رژیم حمایت کردم من در امان خواهم بود. نه، همون همسایه هاشون، هم اعضای خانواده شون یقه اینا رو خواهند گرفت، مثل درست 57 ها که جوانهای امروز یقه 57 ها رو میگیرن میگن این چه بدبختی بود که شما به ما تحمیل کردین، چه غلطی بود که کردین. اینجوری نیست آقای پرپوری. این هست که خود اینا باید تصمیم بگیرن دیگه، و از این واضح‌تر نمیشه. آقا تمام این قدرت‌های وابسته به رهبر هشدار دادن که خیال نکنین شما رئیس جمهور میشین یا شما رئیس جمهور انتخاب میکنین، آقای خامنه‌ای هستن که انتخاب میکنن، من انتخاب میکنم، من شما. در حرکات آقای خامنه‌ای هیچ دقت کردین؟ موقعی که راجع به نظام جمهوری اسلامی حرف میزنه گوشتشو میبره به طرف خودش، میگه جمهوری اسلامی رو شما بدنام نکنید. یعنی همه چیز رو خودی میدونه، مال خودش میدونه. دیکتاتور که میگن یعنی همین، خودمحور که میگن یعنی همین. حالا میخوام برن رأی بدم، برن رأی بدم. یک مسئله رو من فقط خواستم در ادیت اضافه کنم قبل از پایان این بخش سیرک انتخابات این برنامه، اونم این استش که شاهد یک ماجرایی بودید که یه پسرکی اومده جلوی پزشکیان گفته من نمیدونم مخالف حکومتم، و بعدش هم شایع کردن که دستگیر شده و پزشکیان هم خیلی قصهشو خورده و از این حرفا. شاید نسل جدید یادش نیاد
ولی استخدام هنرپیشه‌های منتقد در فیلم‌های تبلیغاتی از سال 84 و فیلم هاشمی رفسنجانی آغاز شد. یه دختری با پوششی که در زمان خودش هنجار شکم بود در فیلم تبلیغاتی رفسنجانی اومد و گفت من نمیخوام رأی بدم و هیچی درست نخواهد شد. رفسنجانی هم گریه کرد و بعد با جمله حکیمانه متقاعدش کرد که نه، باید رأی بدید، رأی ندادن فایده نداره. خب بهتون میگم من رأی نمیدم، قد احساس خفگی اینجامه که، ولی من خسته شدم. من فکر میکنم راه درست حضور فعاله، شما فعالانه حضور داشته باشید، اگر مخصوصا حالا نسل جوان، جمعیت زیادی هستید و احساسات و تفکرات شبیه به هم دارید، شما الان میتونید تأثیر گذار باشید، حسابی میتونید تأثیر گذار باشید. سال 88 هم یادمه تو فیلم تبلیغاتی موسوی یه زنی رو آوردن تو اتوبوس موسوی، شروع کرد گریه زاری که رأی دادن چه فایده ای داره و پسرم معتاده و اینا، که بعد موسوی اون رو هم قانعش کرد که رأی بده. یه ماه بعد مشخص شد طرف رسما هنرپیشه تئاتر تو بابل مازندران بود. این پسرکی هم که در فیلم پزشکیان اومد جلوش گفت من اصلا این حکومت رو نمیخوام و اینا، شک نکنید هنرپیش است. افراد برای حضور در این فیلم های تبلیغاتی گلچین یا استخدام میشن. محیط باز فلان مکان عمومی نیستش که کسی شجاعت به خرج بده و غیره. بعدم شایعه رو انداختن که این پسرک رو گرفتن. تمام این بازی ها که تو فیلم های تبلیغاتی از زمان رفسنجانی را افتاد تا همین امروز یک سناریوی تکراری هم داره. جوان معترضی نمیخواد رأی بده، کاندیدا با صبر و متانت میشنوه، بعد هم با جمله حکیمانه تحریم انتخابات رو بی اثر معرفی میکنه. این پسرک نه قهرمان نه شجاع. گندش که بعد از انتصابات در اومد به یاد این صحبت‌های من بیفتید. اگر آمدم بیشتر برای این اومدم که در حقیقت حضور مردم رو در صحنه شور و شوقی بدیم. به هر حال تلاش کنید مردم رو بکشید پای صندوق‌های رای. نمیگم به من رای بدید، رای بدید به هر کسی که دلتون بخواد. سینه چاک میکنم برای دفاع از منافع جمهوری اسلامی. سینه چاک میکنم برای دفاع از منافع جمهوری اسلامی. به هر حال حضور ما، قصد ما از انتخاب شرکت در انتخابات، افزایش مشارکت مردمی و آوردن یه ده افراد پای صندوق‌های رأی. مردم انشاءالله حضور پیدا خواهند کرد و آبرو خواهند داد به نظام جمهوری اسلام، به نظام جمهوری اسلام. تمام این بازی که اینا را میندازن و نمیدونم میان میخوان دوباره اصلاح طلبان رو بکشونن وسط که در حال یک مشارکتی به وجود بیارن، و تمام اینها نشون دهنده این است که اینا در یک وضعیت واقعا بحرانی به سر میبرن و تمام دست و پاشون رو دارن میزن که از این بحران خارج بشند. و یکی از مسائلی که برای اینا بحران هست غالب شدن گفتمان براندازی در جامعه است، مطرح بودن و مخمول بودن شخص رضا شاه دوم پهلوی سوم در جامعه است. و به هر حال میخوایم یکم وارد زیبایی ها بشیم در این روزهایی که داریم هر آنچه میبینیم زشتی است. واقعا یکی از زیبایی هایی که اتفاق افتاد در چند روز گذشته، در چند وقت اخیر، مراسم سالروز 100مین سالروز تأسیس نیروی هوایی ارتش شاهنشاهی ایران بود که یک مراسم واقعا فاخری در شأن نیروی هوایی ارتش برگزار شد، با حضور شخص شما، با حضور خیلی از میهن پرستان، با حضور خانواده های گرامی افسران ارتش شاهنشاهی ایران و البته شخص رضا شاه دوم پهلوی سوم
من ضمن این که باید تشکر کنم از زحمات خود شما و سایر میهن‌پرستان برای برگزاری یک همچین مراسم فاخر و ارزشمندی، ازتون درخواست میکنم هم در خصوص اون مراسم اگر توضیح رو صلاح میدونید به هموطن عزیز مطرح کنید، هم من در جریانش هستم که شما گویا یک کتابی در مورد نیروی هوایی نوشتید یا در حال انتشار، به هر حال یک توضیحاتی در مورد اون هم اگر بدید خیلی سپاسگزار میشم جناب صدیقی عزیز. اول اینکه من لازم میدونم که در آغاز این بخش از گفتگومون ادای احترام بکنم به یکی از اعضای خانواده بزرگ نیروی هوایی شاهنشاهی، زنده یاد جناب سروان خسرو بیت اللهی عزیز و گرامی که از دوستان نزدیک من بود و دوست نزدیک بسیاری بود. این شخصی شخصیت میهن پرست و به ناگهان از میان ما برخاست و اندوه سنگینی بر ما مستولی شد و خانواده نیروی هوایی و دوستان ایشون در سراسر دنیا. من خبر درگذشت ایشون رو خیلی جالبه که از یک دوستی در ایران شنیدم و باورم نمیشد، برای اینکه چند شب پیش از اون به اتفاق با هم شام خورده بودیم در منزل یکی از دوستان. به هر حال ادای احترام میکنم به ایشون و یادشون رو گرامی میدارم و در مورد برگزاری 100 سال نیروی هوایی شاهنشاهی هم من باید بگویم که این مراسم حاصل کار یک عده‌ای بود که من کمترین نقش رو در اون داشتم. واقعیتشو بخواهیم، یه عده از ایرانیان که جمع شدن از مدت ها پیش بر این برنامه کار کردن، تدارک دیدن و حاصلش اون چیزی بود که ما اون شب شاهد بودیم و به طور گسترده هم از شبکه های عرض کنم مجازی پخش شد. بروم شادان به فلک، دور از غم ها، دور از همه کس، ندهم من راه به کسی، در بزم یار من باشم و بس. شد و بی باک با عشقی پاک، بر این آب و خاک، برهم ز جهان چو هما به دل آسمان. تپش قلب پر از امید من، تپش زندگی دل من، دیده من، دنیای من، همه تابندگی شور من، چشمه نور من. بروم شادان به فلک، دور از غم ها، دور از همه کس، ندهم من راه به کسی، در بزم یار من باشم و بس. شد و بی باک با عشقی پاک، بر این آب و خاک، برهم ز جهان چو هما به دل آسمان.
تپش قلب پر از امید من، تپش زندگی دل من، دیده من، دنیای من، همه تابندگی شور من، چشمه نور من. این برنامه سه وجه مشخصی بسیار جذابی داشت. یکی حضور شاهزاده رضا پهلوی شهریار ایران، دیگری سخنان تیمسار مهمند که ارشدترین امیر ارتش شاهنشاهی ایران هستند، ایشون الان در حال حاضر، و دیگری سخنان دختر نامدار جاوید نام نادر جهانبانی بود، خانم گلنار جهانبانی، که حضورشون در اونجا اصلا یادآور این خاطرات بسیار جذاب و زیبا و سرافرازانه عرض کنم که نیروی هوایی شاهنشاهی بود. این سه نکته بقیده من اوج برنامه بود، بقیهش خب برنامه بود و اجرا شد و هر کدوم از افراد هم مثل شخص من یک نقشی ایفا کردیم، ولی این سه نکته بقیده من اوج برنامه بود. اعلی حضرت شهریار ایران، به یاد جاویدنامانی که دیگر در میان ما نیستند، به یاد خلبانان و افسران نیروی هوایی ایران که جانشان را در راه نجات و حفظ میهن فدا کردند، به یاد نادر جهانبانی و منوچهر خسرودار، به یاد آیت محققی و سعید مهدیون و دیگر دلاوران قیام شاهرخی، به یاد آنها که تا آخرین لحظه زندگی نام ایران بر زبانشان جاری بود. پاینده ایران. در مورد کتاب نیروی هوایی شاهنشاهی، من به درخواست همین دوستانمون این کتاب رو با منابع اندکی که در اختیار داشتم شروع کردم و به پایان برسوندم. حالا دیگه نمیدونم که انتشارش به کجا رسیده و کی منتشر خواهد شد. من در اینها دخالتی نداشتم. ناشرش یک سازمان ایرانی هست به نام پاکان که اونها همت کردن که این کتاب چاپ بشه و نشر بشه، پیدا بکنه، و تصمیم هم با اونهاست. امیدوارم موقعی که منتشر شد یک نسخه هم در اختیار خود من قرار بگیره. ولی در مورد کتاب جناب صدیقی توضیح می‌فرمایید؟ این کتاب تاریخچه مختصری هست از چگونگی به وجود آمدن نیروی هوایی در ارتش شاهنشاهی ایران به سال 1303 خورشیدی توسط رضا شاه بزرگ و بعد پیشرفتی که در زمان محمد رضا شاه پهلوی شاهدش بودیم. یکی از بزرگترین دستاوردهای دوران پادشاهی پهلوی گسترش ارتش شاهنشاهی و به ویژه نیروی هوایی شاهنشاهی بود که در دنیا واقعا با بزرگترین و قدرتمندترین و مبرزترین نیروهای هوایی رقابت میکرد. شما مثلا در بخشهایی از نیروی هوایی میبینید که افسران نیروی هوایی شاهنشاهی دارای رکورددار هستند، نه افسر آمریکایی یا بریتانیایی یا فرانسوی. اینه که جای افتخار بزرگی است که از دستاوردهای عمده دوران پادشاهی رضا شاه بزرگ و محمد رضا شاه پهلوی شاهنشاه آریامهر
این نیروی هوایی شاهنشاهی بود. یعنی من موقعی که به مطالعه چگونگی تحولات و دگرگونی ها و پیشرفت این نیرو پرداختم، واقعا علارغم اینکه در طول زندگی حرفه‌ایم خودم شخصا شاهد بسیاری از پیشرفت های مملکت در عرصه‌های گوناگون بودم، ولی تا این حد نمیدونستم که نیروی هوایی شاهنشاهی چگونه از صفر به صد رسیده، چگونه این افسران و امیران و فرماندهان و رهبران این نیرو با فداکاری تمام و با درایت تمام مهمترین و بزرگترین و مجهزترین پایگاه های هوایی رو در ایران به وجود، در گوشه و کنار ایران، در شمال، در جنوب، در شرق، در غرب به وجود آوردن و تمام این پایگاه ها هم جملگی نقش استراتژیک داشتن، یعنی یک راهبردی بودن، کلیدی بودن، در جاهایی تأسیس شدن که از نظر نظامی معنا داشت. شما موقعی که به این تاریخ درخشان نگاه میکنید آقای فرپوری، واقعا افتخار میکنید، واقعا به این درجه از درایت میرسید که آقا موقعی که میگن این ملت 2500 سال دووم آورده، چرا دووم آورده؟ آخه باید یه دلایلی داشته باشه دیگه. بسیاری از ملت ها از بد و تاریخ مدون تا به امروز از صفحه روزگار محو شدن یا تحلیل رفتن. ملت ایران، کشور ایران، حکومت ایران شاید در تاریخ یگانه باشه. بله، دولت ایتالیا هم داریم، روم داریم، نمیدونم چین هم بوده، مصر هم بوده، اینا تمدن های باستانی هستن دیگه، ولی هیچ کدوم به اندازه ملت ایران این زندگی رو پاس نداشتن، نگر نداشتن. این هست که دلایل بزرگی و تداوم این تاریخ رو شما در مطالعه فرد بفرمایید نیروی هوایی شاهنشاهی خوب به خوبی درک میکنید. تازه اون چیزی که من در مورد نیروی هوایی مطالعه کردم و نوشتم، آقای فرپوری، بدون هیچ گونه گزافه گویی یک قطره است از دریا. واقعا نیروی هوایی شاهنشاهی، شما موقعی که پای صحبت افسران نیروی هوایی شاهنشاهی میشینید، داستانهایی که تعریف میکنند و این تحولاتی رو که شهر میدن، میبینین که اصلا اون چیزی که شما نوشتین، احتمالا به روی کاغذ آوردین، یک صفحه در مقابل مجموعی از کتاب ها. این هست که کتاب خوبی خواهد شد اگر که منتشر بشه، کتاب نفیسی است، مخصوصا که ناشر در زمینه چگونگی ارائه این کتاب وسواس خاصی، اینو باید من بگم، نشون میدادن از خودشون که این کتاب باید دارای این گونه مشخصات باشه، همواره روی جلد عرض کنم میز غذاخوری، نه میز عرض کنم که چایخوری خانه ها حضور داشته باشه، تا کسی وارد اون خونه میشه این کتاب رو ببینه. اینقدر به این کتاب اهمیت میدادن. ولی اینکه کجا چاپ شده، کی چاپ شده، آیا منتشر شده اصلا، اینو خبر ندارم. اون شب در برنامه یک خانومی که مجری برنامه بود اومد به طور خیلی گذرا، خیلی ابتدایی یه معرفی کوتاهی کرد و یک جلدی هم دستش بود، نمیدونم جلد نهایی کتاب بود که نمیتونه باشه و یا هر جلد مقدماتی بود که برای پروف کردن معمولا به ناشر رای میدن، یه معرفی کوتاهی کرد. بعد از اون دیگه خبر ندارم راستش بخواهیم و من دیگه از خودم
مسئولیت من در حد اون نوشتن بود و کارم رو انجام دادم، امیدوارم که قبول باشه. ولی نکته ای رو که من میخوام بگم اینه که در انتشار این کتاب خیلی ها سعی میکردن که سهم در خوری انجام بدن، نه در زمینه نوشتنش بلکه در زمینه های دیگر. این کتاب در دو بخش فارسی و انگلیسی منتشر خواهد شد. در مورد انگلیسی من هیچ گونه دخالتی نکردم و عرض کنم نمیدونم اصلا چه مطالبی در این بخش انگلیسی چاپ شده، ولی کتاب درخوری خواهد بود برای اینکه نشان دهنده عظمت و بزرگی و احترام نیروی هوایی شاهنشاهی باشه. فکر می‌کنم نمونه برجسته‌ای باشه این کتاب. و من فقط میخوام اینجا یک جمله بگم برای جوانان مملکت که اگر میخواهید واقعا بدانید که شما کی هستیم، موقعی که میگیم من ایرانیم، ایرانی یعنی چی؟ در تاریخ 50 ساله دوران پهلوی خوب دقت کنین، مطالعه کنین و ببینین که چه پیشرفت هایی در این دوره حاصل شد و این پیشرفت ها هم عمقی نگاه بکنید بهشون، نه ظاهری. بله در ظاهر میتونیم بگیم ما 10 پایگاه نیروی هوایی در کشور ایجاد شد، یک پایگاه دیگری که مانند اون یکی ها مجهز در نبود در مثلا در خراسان به وجود. نه این کافی نیست. شما برای این که بدانید مثلا پایگاه بوشهر چگونه به وجود اومد باید برین دقیقا در مورد ایجاد پایگاه بوشهر مطالعه کنید. کار سختی هم نیست، امکانات خیلی، منابع خیلی زیادی فراهم هست. در خوشبختانه بسیاری از افسران نیروی هوایی شاهنشاهی هم هنوز زنده هستن، هنوز حضور دارن و میشود از اونها بهره گرفت. این هست که عمق پیشرفت ها رو باید دقت کرد تا فهمید که ایرانی بودن یعنی چی. یعنی شما میرین تو بوشهر یک بیابان برهوتی رو با یه عده مقدار نقشه و یه عده مهندس و یه مقدار نیروی انسانی ماهر در اختیارتون میذارن، میگن که آقای تیمسار روحانی شما مسئول ایجاد این پایگاه هستی. و تیمسار روحانی و همکارانش و اون مهندسین و اون عرض کنم که پیمانکاران شروع میکنن این بیابان برهوت رو که آبی هم درش نبوده چنان میسازن که بعدها به صورت یک شهر میشه. مردمان بومی از اونجا میرفتن، از خدمات پزشکیش، آموزشی و سایر خدمات اجتماعی بهره میگرفتن. یعنی توصیه من به جوانها اینه که تنها به یک کتاب و یک مطلب هم اکتفا نکنن. اگر میخواهیم بدونیم که چه پیشرفتهایی در زمان دو پادشاه قدرتمنده ایران، دو پادشاه ترقی خواه ایران صورت گرفته، بدون اونها شما فقط اکتفا خواهید کرد به این که بگیم بله آقا خیلی پیشرفت صورت گرفت. عمق قضیه رو باید درک کرد آقای فرپوری. امیدوارم پاسخ پرسش رو شما رو داده باشه. سپاسگزارم. من هم یادی کنم از جناب خلبان شادروان، خسرو بیت اللهی گرامی. من هم افتخار داشتم که یک بار در برنامه مربوط به قیام شاهرخی با ایشون گفتگو داشتم. واقعا روانشون شاد، یادشون گرامی باد. و در خصوص اون جلسه هم، جلسه روز 120 سالگرد نیرو هوایی، واقعا فاخر برگزار شد. واقعا باید سپاسگزاری کرد از همه دستاندرکاران. یه چیزی هم خصوصی و شخصی بهتون بگم جناب صدیقی، من خب برای من همیشه ارتش شاهنشاه ایران خیلی مهم بوده. یک پلیلیست در کانال یوتیوب هم هست در مورد افراد و شخصیت‌های مختلف تیمسارهای نازنین بخون خفته. برنامه‌های مستقل زیادی ساختم. شما خودتون خیلی... خانواده ارتشی هستین آخه. خواهش میکنم. ولی یه نکته که بگم خدمتون این که خیلی برای خودم شخصا خیلی زیبا بود که باید اینجا در این فرصت
تشکر کنم از دستن در کاران اون برنامه که لحظه‌ای که اعلیحضرت تشبا بودن که سخنرانیشون بکنن اون کلیپی که پشت سرشون پخش شد کلیپ بود که من ساخته بودم و وقتی داشتم اونو می‌دیدم که پشت ایشون در شروع سخنرانیشون پخش شد به خودم خیلی قوت قلب داد و انرژی داد بابت کارهایی و لازم بود اینجا سپاسگزاری کنم. صحنه به یاد ماندنی بود از نظر شخصی برای خودم از همه عزیزانی که اون کلیپ اون زمان پخش کردن. حالا یه مسئله دیگه که باز مربوط میشه به بحث آخر برنامه‌مون و جلسه ققنوس که همین چند روز پیش هم شما جلسه در جلسه ققنوس تشریف داشتید و یه جلسه مفصلی برگزار شد. دو روز بود اگر اشتباه نکنم آخرین نشست که من در یوتیوب داشتم میدیدم. یه مسئله که مربوط به همه بحثایی که تا الان داشتیم و بحث آخرمون جلسه ققنوس، جناب نادر صدیق بزرگوار، شاید خیلی از هموطنان، برخی از هموطنان مثلا مباحث تخصصی رو زیاد حوصله نداشته باشن ببینن، مثلا بشنون بحث‌های مفصل تخصصی که مثلا در اندیشکده ققنوس میشه برای آینده ایران، ولی من دیدم و نمیدونم چه جوری بگم که آدم نمیدونه اشک بریزه گریه کنه. اهل اینها نیستم، اتفاقا وقتی اینا رو میشنوم بیشتر به خودم میگم که باید تو تمام وجود جنگید برای اینکه یه همچین چیزی برسیم. ببینید در جلسه 100 سالگرد نیرو هوایی در اندیشکده ققنوس وقتی من میبینم یه سری آدم های در شأن نام ایران و ایرانی رو با یک افکاری در شأن نام ایران و ایرانی، بعد از اون طرف میبینم یک مشت، نمیخوام کلمه زشتی به کار برم، نمیدونم چی بگم، یک مشت بیمایه، یک مشت فرومایه اومدن میخوان بشن نفر اول اجرایی کشور و اینا رو با هم وقتی مقایسه میکنم، کارشناسان اندیشکده ققنوس رو، عزیزانی که در اون 100 سالگرد نیرو هوایی بودن و با یک مشت آدم فرومایه‌ای که واقعا پس شورش 57 اومدن و دارن این سیرکو را میندازن مقایسه میکنن، هم یه جای آدم اشکگذاری داره، هم باید به خودش آدم بگه که باید جنگید برای اینکه به اینها برسیم. من چیزی که میخوام بگم واقعا امیدوارم هموطنان جلسات اندیشکده ققنوس رو بشنون با دقت. مثلا خانم جواهرچینامی، من ایشون رو شخصا اصلا نمیشناسم، کارشناس برندینگ بودن و چنان صحبت‌هایی رو مطرح کردن در خصوص آینده ایران اگر افکار درست برندینگ بیاد وسط در بحث توریست، یه جایی در خصوص سیستان و بلوچستان واقعا هر انسان با شرف یه اشک از چشمانش جاری میشه که چه برنامه‌هایی هست، چه افکاری هست اگر این جمهوری اسلامی برود و کشور به دست میهن در پرستان، چه در سراسر دنیا چه کارشناسان میهن پرست درستی که در خود ایران الان منزوی هستن بیفته. در خصوص اندیشکده ققنوس اگر مسائل رو سراح میدونید با هموطنان در میون بذارید. من یه سوال اختصاصی هم در انتها در مورد اندیشکده دارم، بعد دیگه در خدمتون خواهیم بود، برنامه رو خواهیم بس. بفهم در مورد کنفرانس سالانه ققنوس عرض کنم خدمتون، این ششمین کنفرانس علمی اندیشکده ققنوس بود که از بعد به تأسیسش تا به حال در 6 گذشته این کنفرانس ها رو هر همه ساله برگزار کرده. ما در سندیگو کنفرانس داشتیم، در تورنتو کنفرانس داشتیم، در واشنگتن کنفرانس داشتیم، در دانشگاه وستمینستر لندن کنفرانس داشتیم و این UCLA هم ششمین آنها بود که در 2 برگزار شد در ماه ژوئن سال 2024. شرکت کنندگان اشخاصی که در این برنامه سخنرانی کردند هر کدوم خب در یک عرصه خاصی تخصص دارند، استاد هستند، کارشناس هستند. اون خانم جواهرچی که گفتین برای اولین بار بود که در کنفرانس شرکت میکردن، در ققنوس شرکت میکردن و سخنرانی داشتن. سخنرانیشون بسیار، اگرچه کوتاه بود ولی بسیار جذاب بود، بسیار رسا بود. ببینین ما
در ایران، در جنوب شرقی ایران، استان سیستان و بلوچستان رو داریم. سیستان و بلوچستان هنر تخصصی سوزندوزی رو داره، هنری که امروز پاکستان طرح و نقشه‌شو داره، با ماشین داره میزنه و میفروشه و دیگه این هنر هیچ جایگاهی در مارکت بین الملل نداره، اصلا دیگه کسی نمیشناستش. راه حل عملی چیه؟ و برای این کارم ما اصلا نیازی نداریم که پیش یه اینوستور خارجی بریم، چون اصلا این اتفاق عملی نیستش. ما خودمون به همت خودمون میتونیم در سیستان و بلوچستان کمک میگیرم از علم پوزیشنینگ، چون ما باید ساده سازی بکنیم، باید تمرکز بکنیم. یک مدرسه عالی تخصصی برای هنر سوزندوزی در سیستان و بلوچستان تأسیس میکنیم و کسانی که خب به ما کمک میکنن در ساخت اسمه، چون میدونیم اسم خیلی در برندینگ مهمه، در ساخت ویژوال همر یا همون چکش بستری، اون خیلی اهمیت داره و شعار برند. اون مدرسه ساخته میشه با دپارتمان هایی مثل طراحی، دوخت، آموزش و تولید و ذره ذره اتفاقی که میفته در داخل خود ایران این محرومیت زدایی ایجاد میکنه. چرا؟ چون مثلا شما فرض کنید امروز از تهران کسی بلند میشه بره توریست زاهدان یا بشه سیستان و بلوچستان؟ نمیره، چون اصلا هیچ انگیزه ای نداره برای اینکه بخواد این کارو بکنه. ولی اگر که یه هم چیزی وجود داشته باشه و اون نقطه از ایران بتونه پوزیشن بشه، من نوعی دیگه اگه هر چیزی در مورد این هنر بخوام بدونم، این پوشه ذهنی باز میشه و اون گوشه از ایران پوزیشن میکنه خودش رو به عنوان این هنر. البته من این رو هم دوباره فلشبک میکنم، شهبانو فرح پهلوی لباسهای سوزندوزی که میپوشیدن، اونا همه پشتش استراتژی بود، اونا همه پشتش فکر بود، اونا همه پشتش اندیشه بود، چون که اینها باعث می‌شدش که در دنیا نشون داده بشه و ذره ذره ایران داشت برند می‌شد. خب بعد اتفاقی که می‌افته در داخل، این محرومیت زدایی انجام میشه. بعد اون شرکت‌هایی که ما قبلش مثالش رو مطرح کردیم، این چرخنده‌ها به هم می‌افته. وقتی که توریسم از یک جای دنیا بخواد بیاد، می‌دونه که اوکی اینترپرایز رو می‌شناسه، می‌دونه که اینترپرایز هست، پس من اگه برم ایران می‌تونم برای کار رنتالم از اینترپرایز استفاده بکنم. دیگه من نیازی ندارم برم تو اون زمینه برند بسازم، تو اون زمینه از صفر شروع بکنم، چون اینا این شرکت‌ها الان اومدن و داخل ایران و برنچ دارن. پس دو اتفاق میفته، هم محرومیت زدایی در سطح داخل ایجاد میشه و در هم برندهای در سطح بین الملل این پروداکت میاد بیرون، که برای اینکه بخواد بیاد بیرون از طریق روابط عمومی باید بیاد. شما هیچ وقت برند رو از طریق تبلیغات نمیتونیم بسازه. حالا من اینجا وارد فاز آموزش برندینگ اصلا نمیخوام بشم، ولی روابط عمومی ما کار میکنه، از طریق روابط عمومی این میاد بیرون، به فشن شو میاد، در لباس میاد، در مسائل هوم دکور حتی میشه بهش پرداخت، رانر تیبل ها و اینا، ذره ذره اشتغال زایی میشه برای مردم سیستان و بلوچستان و اون گوشه از ایران پوزیشن خودش رو پیدا میکنه به عنوان هنر دیگه. از ما در دنیای کسی راجع به این بخواد بدونه، این پوشه ذهنی باشه که خب محمد برم ایران، جنوب شرقی ایران یه نقطه است، یه مدرسه عالی تخصصی، تمام، این کار خودش رو میکنه. یه مثال دیگه که من بخوام به شما بزنم، هر سال در کشور بلغارستان این اتفاق الان داره میفته، فستیوال گل‌های روز داره برگزار میشه. کاشان ما چی شد؟ در ماه می ما هر ساله این مسئله روز واتر رو داریم، گلابگیری و اکستراکشن رو. خب پس این یه کار دیگه ای هستش که باید در این مسیر برندسازی قرار بگیره، که سالانه دنیا بدونه که در ماه می روز واتر، روز اکستراکت از ایرانه. من میتونم برم ایران اینجا ببینم و توریسم برام میاره و پول برام میاره. توریسم صنعتیه که میتونه برای من پول بیاره داخل مملکت. چه پتانسیل هایی در زمینه مواد غذاییمون حالا دارم میگم در ایران داریم؟ یا مثلا یک مثال دیگه که ما قطعا باید این کارو بکنیم و این کارها میگم عملیه، میگم ما الان نیازی ندارم من برم جلوی اینوستر مارکیو من بشینم که ازش بخوام بیاد برای من اینوست بکنه. بله وقتی که بخوام فروش خارج از ایرانش در سطح مارکت بین الملل برسم، اون موقع من به این اینوستورا نیاز خواهم داشت، ولی در فاز اولیه نه، خودمون میتونیم انجامش بدیم. شهر شیراز
ما الان شما اینجا دنبال واینری بگردین نپا براتون باز میشه. پس شیراز من باید بشه مرکز واینری ایران. پس جای جای ایران باید جایگاه سازی بشه، باید پوزیشن بشه. و البته این رو هم بگم، این همون چیزی هستش که جشن‌های 2500 ساله ایران پشتش تمام لایه لایه فکر بود، استراتژی بود. خیلی غم انگیزه که هنوز هم بعضیا out of this room میگن که بریزو به پاش بود. نه، بریزو به پاش نبود، اونها باید باشه. معنی که کشور 2500 ساله‌ای با این تاریخ و فرهنگ و اون سامانه حکومتی پادشاهی رو دارم، اون سامانه 2500 ساله رو دارم میگم، اون رو دارم، پس باید همه چی در لول رویال و بسیار زیبا به دنیا عرضه بشه. اون هیچ بریزو به پاش نبود، اون مسیر برندینگ ایران بود، اون چیزی بوده که داشت ایران رو به دنیا نشون میداد، یا اون پرواز هما و تمام چیزهایی که ما متاسفانه در این 45 سال از دست دادیم. ولی میگم دوباره میتونیم به اون مسیر برگردیم در ایران آزاد و از طریق ساخت برندهامون اینو به دنیای بیرون بیاریم و دوباره چرخ اقتصادمون رو از طریق برندسازی به جاهای خوب برسونیم. بخاطر اینکه واقعیت اینه که کشورها امروز قدرت‌هاشون در برندهاشون هستش. ببینید الان همین استارباکس یه قهوه فروشه، ولی شما ببینید قدرت برند چیه. حتی در داخل خود آمریکا شما استارباکس رو با مک‌دونالد مقایسه بکنید، زمانی که مک‌دونالد خب خیلی قبل‌تر از استارباکس هم اومد، ولی وقتی که استارباکس اومد خودش رو پوزیشن کرد روی فروش قهوه، مک‌دونالد مارکت رو به استارباکس باخت به خاطر اینکه اومد این کافه رو زد، ولی کار اون این نیستش. پس پوزیشنینگ داره اینو میگه که شما فوکس بکنین، تمرکز بکنین و روی اون مسیر برندسازی رو از طریق روابط عمومی و پی آر برسونینش به فروش و مارکت بین‌المللی و ذره ذره بزرگترش بکنین. یک دریچه تازه‌ای رو میگوشوند برای مردم، نشون میداد که توانایی‌های ملت ایران و امکانات این مملکت در عرصه بین‌المللی چقدر فراخ، چقدر زیباست، چقدر زود. یکی از دوستان اونجا به برندهای سنتی ایرانی اشاره کردن که نمیدونم پرژین کت، پرژین کارپت مثلا، اینا برندهای یک شناخته شده ایه. ولی منظور البته خانم جواهرچی یک برندهای نوین دیگری بود که من هم به نوبه خودم اگر یادم نرفته باشه به برندهای فرهنگی ایران اشاره کردم. بنی آدم اعضای یک دیگر هم که بر سردر سازمان ملل متحد خودنمایی میکنه. خب اینا توانایی های یک ملت رو نشون میده. علاوه بر این عرصه‌ای که ارائه شد در کنفرانس UCLA دانشگاه ایالتی کالیفرنیا در شهر لس آنجلس، ما در عرصه‌های دیگری هم سخنرانان مطالبی ارائه دادن که بسیار چالش برانگیزه برای دولت‌های آینده ایران. یعنی می‌توانند این نتیجه این مطالعات می‌تواند هر کدومشون یک عرصه تازه‌ای رو در فعالیت‌های اقتصادی، اجتماعی، کشاورزی و غیره به وجود بیاره. آنچه که تا به حال اندیشکده ققنوس انجام داده، و این رو هم پارانتز باز بکنم که هیچ کدوم از اعضای ققنوس با آنچه که انجام شده راضی نیستن. میگوین ما در حد توانمون طی این سالهای اولیه ققنوس تونستیم اینا رو ارائه بدیم، ولی این نهایت به اصطلاح غایت توانایی های ما نیست. و بعد هم توانایی های ققنوس تنها به اعضای فعلیش محدود نمیشه. یکی از کارهایی که مدیریت قبلی و مدیریت جدید ققنوس تحت ریاست آقای دکتر امیر حمیدی در صورت میگیره در ققنوس، گسترش اعضای کارشناسانه به اصطلاح ققنوس هست.
در دوره‌های قبلی صورت گرفته، تعداد اعضا بیشتر شده، کارشناسان تازه‌ای وارد شدند. الان آقای دکتر حمیدی میکوشند که این کارشناسان داخل ایران رو جذب بکنن به ققنوس. بیشتر یه عده‌ای هستن در ققنوس فعالیت میکنن، ولی چشماندازی که ایشون ترسیم و تصویر میکنن شامل عرصه‌های گسترده‌تری هست در داخل ایران، برای دانشگاهیان ایران، برای پژوهشگران ایران که میان در ققنوس سهم علمی ادا بکنن. اینجا یک زمینه فراهمه که میتوانن در با آزادی کامل بتونن تولیدات فکری خودشون رو عرضه بکنن. اینا تلاشهایی که در حال حاضر داره صورت میگیره. ولی آنچه که من برای ققنوس امیدوارم در آینده انجام بشه این هست که یک کارخانه تولید فکری مداوم باشه برای کمک کردن به برنامه‌های بسیار وسیعی که شاهزاده رضا پهلوی در گفتگوهای خصوصیشون بیان میکنن. آقای فرپوری، یه نکته رو من اینجا برای شما توضیح بدم، شاید اجازه نداشته باشم این مطالب رو بگم ولی باید بگم چون اینا جزء تاریخ ماست. شاهزاده رضا پهلوی آنچنان آرزوهایی برای مملکت ایران، برای مملکت ما و خودشون و آینده ایران داره که نمیتونه در این محدوده زمانی فعلی بگنجه، و با توجه به این که داره یک مبارزه سیاسی هم میکنه با یک رژیم آدمخور، با یک رژیمی که اصلا ایرانی ستیزه، و اولویت دادن به این مبارزه خب از بایدهاست. ولی ایشون در گفتگوهای خصوصی میگویند مثلا در این زمینه ما خیلی کارا بکنیم. در همین دیدار اخیری که در جریان 100 سال نیروی هوایی شاهنشاهی صورت گرفت بین من و ایشون، به طور خصوصی با هم صحبت میکردیم، به من گفت فلانی از این فرصت ها باید این استفاده ها رو کرد. من میبینم ایشون اصلا در هر زمینه که شما فکر بکنین میخواد یک کار مثبتی انجام بده. شما موقعی که میرسیم به این که این خانواده، این پهلوی ها واقعا وطن پرستن، واقعا برای به فکر ایران هستن، اینجا هاست که پی میبریم، نه برای اون کارهایی که صورت گرفته. حتی در زندگی خصوصی، در صحبتهای خصوصی هم ایشون به نکاتی اشاره میکنه که نشانه علاقه و اراده ایشون هست برای پیشرفت، برای پیشبرد یک طرحهای دیگری که ما فکرش هم نکردیم. خب انتظار هم میره که ایشون در مقام پادشاه ایران اینگونه فکر بکنن، اینگونه عمل بکنن. ما هر کدوم در عرصه تخصص داریم، ایشون باید جامع باشن برای اینا و هستن. و این هست که ققنوس رو که از سالها پیش، از 1908 و بعد در 1908 اولین فکرها به وجود اومد، در 2012 2008 بود، از 2008 این فکر به وجود اومد، در 2012 عملی شد. اولین کنفرانس رو به دعوت دوست فرهیخته و نازنینم جناب دکتر کاوه راد در تورنتو برگزار کردیم. یک پزشک حاضر که تمام امکانات رو فراهم کرد که کارشناسان از سراسر دنیا جمع بشن اونجا. شاهزاده خودشون هم حضور داشتن، تشریف آوردن، و این اولین کنفرانس. ولی متاسفانه اون موقع این امکانات ارتباطات و نزدیکی هایی که الان به وجود اومده وجود نداشت. در نتیجه شما فرض بفرماییم برای اینکه با فلان کارشناسی که در آلمان بود، در آمریکا بود، در گوشه های مختلف آمریکا
نه تنها در یه جا مثلا باید گرفتاری داشتیم، ارتباط ها از طریق تلفن بود، نمیدونم فکس بود، ایمیل بود و سلام. این هست که الان این امکانات برخوردار شدیم که ما مثلا از نقاط مختلف دنیا کارشناسان ما از طریق زوم مثلا در کنفرانس UCLA شرکت کردن، در کنفرانس لندن هم همینطور. این الان خوشبختانه این امکانات باعث تجمع کارشناسان بیشتری شده. من تردیدی ندارم که این کنفرانس ها در آینده به جایی خواهد رسید که برای شنیدنش، برای شرکت کردنش دست و پا به اصطلاح خواهند زد که آقا ما هم باشیم، ما هم باشیم. من تردید ندارم. کنفرانس UCLA که ششمین کنفرانس بود بسیار موفقیت آمیز بود. بعضی از به علت گرفتاری های زمانی بعضی از کارشناسان ما نتونستن برنامه‌شون رو ارائه بدن. آقای دیلمیان، آقای دکتر دیلمیان از کانادا این توفیق رو نداشتن و ما هم محروم شدیم از اون چی که ایشون باید ارائه میدادن، ولی امیدواریم در کنفرانس های آینده جبران بشه. در هر حال یه پرسشی که دارم در این خصوص. ببینید دو تا فیلد کاری، من تا جایی که من برداشت میکنم دو تا فیلد کاری رو ققنوس داره انجام میده. یکیش استفاده از نظریات، دکترین ها، تجربیات، کارشناسی ها و مسائل متفاوت هموطنان فریقمون هست برای فردای ایران، که این بسیار هم کار مهمیه. یعنی از الان اینها باید آماده باشه برای اینکه ما هر چه سردر از اونجا در همون لحظه صفر شروع کنیم برای دوباره آبادسازی کشور. این یه بحثه. یه فیلد دیگر رو هم من احساس میکنم که یه مقداری هم مربوط به مسائل مبارزاتی و گذر از جمهوری اسلامی، اینها هم در اندیشکده ققنوس بحث شده. چیزی که من خودم میخوام بپرسم ازتون این است که خب ببینید، برای من شخصا مسئله مدیریت دوران گذار مسئله مهمی بوده. چیزی که از صحبت‌های رضا شاه دوم در اسفند ماه پارسال متوجه شدم به این نجرستم که خب اون خیالمو از اون جهت حداقل راحته. ایشون خیلی تکلیف‌ها رو مشخص کرد برای دوران گذار که آقای از کسان دیگه شنیده بودم که این در اندیشکده ققنوس مورد بحث قرار گرفته بود. و الان میخوام بگم در خصوص یکی از مسائل بسیار مهم به عنوان عدالت انتقالی، آیا بحث‌های در اندیشکده ققنوس در حال بحث هست یا نه؟ این چون اینو برای هموطنان فقط در پرانتز بگم، عدالت انتقالی رو برخی‌ها میشنون و فکر کنن خب حالا یه حرفی است دیگه. عدالت انتقالی خیلی مهمه. عدالت انتقالی اگر تعیین تکلیف بشه یعنی اینکه هر یک نفری که اسلحه به دستشه تو مملکت در هر ارگانی میفهمه که چه اتفاقی براش خواهد افتاد. آیا و کمک میکنه به ریزش ها. عدالت انتقالی تکلیف افراد سیویل و نظامی و غیر اینا حاکمیتی رو مشخص میکنه. منتها خب این یه سریاش که حرفای کلیه، یه سریاش واقعا احتیاج به یک کار ساختاری داره، احتیاج به کار فکری داره. میخوام ببینم آیا در جریانش هستید که اندیشکده ققنوس الان داره رو اون بحث عدالت انتقالی هم مثل بحث مدیریت گزارش کار میکنه در حوزه بحث‌های مبارزاتی یا نه هنوز وارد این بحث‌ها نشد؟ ببینید تأکید شهریار ایران همواره از بدو تأسیس ققنوس، حتی پیش از بد تأسیس ققنوس، این بوده که این اندیشکده نباید وارد مبارزات سیاسی بشه و تا به حال هم هیچ گونه مبارزه سیاسی انجام نداده ققنوس، پرهیز کرده از ورود به این عرصه. ولی هر کاری که ققنوس انجام میده، اصلا زندگی اجتماعی ما امروز در چارچوب معانی سیاسی عرض کنم که تعریف میشه، هر کاری که ققنوس انجام بده یک معنی سیاسی هم پیدا میکنه. مثلا فرض بفرمایید دوست عزیزم آقای دکتر محسنی در مورد
متحول کردن کشاورزی ایران و یک تأسیس وزارت مدرن کشاورزی برای ایران برنامه ریزی میکنن، این کاری که میکنه خب برد سیاسی داره. یا در هر عرصه دیگری که ققنوس امسال که ششمین کنفرانس رو برگزار کرد، شما موقعی که به حرفای شرکت کننده ها گوش میکنین میبینین که یه بعد سیاسی پیدا میکنه خواه نخواه. ولی در این جهت به خصوصی که شما بهش اشاره کردین و مورد سوالتونه، من میتونم بگم که اون برنامه 100 روز اولی که کارشناسان ققنوس مطالعه کردن، علاوه بر ققنوس کارشناسان دیگری هم در این زمینه فعال هستن، آقای مهندس عزیزی و همکارانشون در پروژه امید ایران مثلا یه برنامه مفصل 100 روز دارن و البته اسمش 100 روزه، ولی من تا اونجایی که میدونم این برنامه ها محدوده زمانی محدودی رو نداره، ممکنه که تا 1 سال تا 2 سال هم طول بکشه این دوران گذار. این مطالعات در اون چارچوب انجام میشه و به صورت یک پیشنهاد به دفتر شاهزاده ارائه شده و من تردید ندارم که شاهزاده ورای این مطالعات سازمان‌های مختلف اندیشکده‌ای مثل ققنوس یا پروژه امید ایران خودشون یک تیمی دارن که در این زمینه‌ها و مواردی که احتمالاً این سازمان‌ها در اون مطالعاتشون ملحوظ نکردن دارن برنامه‌ریزی می‌کنن. من تردید ندارم در این زمینه، برای اینکه یک رهبر سیاسی، یک رهبری که فراتر از کارش کار سیاسی هست، به خیلی جوانه باید احاطه داشته باشه که تردید ندارم شاهزاده رضا پهلوی این کار رو میکنن. در زمینه مطالعات دیگری که شما من جا داره اینجا اشاره بکنم و از تلاش‌های دوستانمونم سپاسگزاری میکنم، همین الان که من با شما صحبت میکنم در این روز شنبه که البته برنامه شما بعدا پخش خواهد شد، در دانشگاه وستمینستر لندن کنفرانس آب، یه سمینار آب برگزار شد. این سمینار ویژه پاسخ به 7 پرسش شاهزاده رضا پهلوی بود در زمینه آب، مطالعات آب، و ایشون یک پرسش 7 گانه رو ارائه دادن در پیامی که پارسال در اکتبر پارسال این سمینار برگزار شد. اونجا این پرسش ها رو مطرح کردن که شما مثلا در زمینه تداوم عرض کنم که آب در مناطق محروم چه برنامه هایی رو پیشنهاد میکنین، یا حفظ رطوبت خاک رو چگونه میخواین تامین بکنین، از اینجور سوال های بسیار دقیق علمی که امروز نتیجه مطالعات کارشناسان پروژه امید ایران در سمینار لندن ارائه شد و قبلا هم این پاسخ ها به صورت مکتوب و طی یک به اصطلاح وایت پیپر به قول انگلیسی ها به دفتر شاهزاده ارائه شده. یعنی میخوام بگم که آقای فرپوری، خوشبختانه الان شرایطی فراهم شده که کارشناسان، علاقمندان، دانشگاهیان، دانشمندان، اینها کسان پژوهشگران، اینها از نقاط مختلف دنیا در زمینه‌های گوناگون مطالعه می‌کنند و نتیجه مطالعاتشون رو در اختیار ایشون قرار میدن و یا به ملت ایران عرضه می‌کنند. آنچه که در کنفرانس لندن یا سمینار لندن ارائه شد در پروژه امید ایران، اون بخشی بود که تقدیم به ملت ایران می‌شد. یعنی به ملت ایران گفتن نتیجه مطالعات ما در چارچوب پرسش‌های شاهزاده اینا بوده که یک نسخه رو به تقدیم ایشون کردیم و این سمینار هم برای آگاه کردن شما بوده. خب این تلاش‌ها داره صورت می‌گیره در چارچوب اون پروژه امید ایران که ویژه آبه، یک ابر پروژه آبرسانی به فلات مرکزی ایران هست، پروژه 100 روز اول هم ملحوظه. یعنی یک پروژه
موازی هم اونجا هم بخشی از بحث صد روزه. بله متوجه شدم. بله. امیدوارم که واقعا هر چه زودتر این فلاکتی که دامنگیر ملت ایران شده تموم بشه و ما از این مخمصه تاریخی بیرون بیایم که بتونیم این برنامه ها رو اجرا بکنیم، یعنی مردم بتونن بهره مند بشن از این مطالعاتی که صورت گرفته. تردید ندارم در خود ایران هم اونهایی که واقعا دلسوز وطن هستن و متخصص زمینه های مختلف هستن اونها هم مطالعات خودشونو کردن. من همیشه میگم که رموز پایداری و زنده بودن یک ملت رو در چارچوب ملت ایران باید خوب مطالعه کرد. اینا هستن، اینا جزئیاتیه که ما بهش گاهی اوقات از کنارش خیلی آسان عبور میکنیم ولی خیلی خیلی مهمه. بله. جناب صدیقی بزرگوار، ما که سیر نمیشیم از گفتگو با شما و خیلی هم ازتون سپاسگزارم که وقت گرانبهاتون رو در اختیار من و بینندگان عزیز قرار دادید. یه پوزشی هم بخوام، یه مقدار عدم هماهنگی در این یکی دو روز به وجود اومد ولی و تقصیر از من بود در این مورد، اما من ازتون ممنونم که همیشه با صبر و با محبت وقت ارزشمندتون رو در اختیار من و بینندگان عزیز قرار دادید. امیدوارم به روزهای خوب، امیدوارم به اتفاقات مهم و بزرگ و امیدوارم که هرچه زودتر در افراشتن درفش سرنگ شیر و خورشید نشان رو در خاک پاک ایران شاهد باشیم. اگر به درود پایانی دارید با بینندگان در خدمتون هست. خیلی سپاسگزارم. انگلیسا یه حرف قشنگ معمولی دارن، میگن anytime، یعنی هر وقت که شما اراده بکنین من در خدمت شما و هموطنانم هستم. رسالت ما روزنامه نگاران پیش از 57 واقعا خدمت کردن به ملت، برای آگاه کردن، در آگاه سازی، در عرض کنم که ارائه دانستنی های خودمون، یافته های خودمون. ما روزنامه نگاران میدونی که همواره در حال مطالعه هستند، در جریان تمام رویدادها قرار باید بگیرن که مردم رو آگاه بکنن. من مثلا به دنبال این تداوم جنگ ناخواسته‌ای که در اوکراین برپا شده و ادامه داره، من خطر بسیار بزرگتری رو در آینده این منطقه میبینم که دامنگیر ملت ایران میتونه بشه. ممکنه که روند مبارزاتی ما رو کند بکنه. خیلی این خطرناکه برای ملت ایران. این جنگ فقط برای اوکراینی ها و روس ها و اروپایی ها پیامد های ناگوار نداشته، برای ایران هم پیامد های بسیار بدی داشته و تا جایی که حتی در حیطه تفکر ما هم نمی گنجه. من مشغول یک مقاله هستم که چگونه میتونیم ما برکنار بمونیم از این خطراتی که داره تهدید میکنه هم اروپا رو هم جهان رو و از جمله ملت ایران رو. یعنی وظیفه ما روزنامه نگاران پیش از 57، اونهایی که دل در گرو وطن داشتن، خودشون رو خدمتگزار مردم میدونستن، همچنان بر اون عهد باقی است و هر وقت که شما اراده بکنید در حد توانم، در حد آگاهی اندکم در خدمتون خواهم بود. امیدوارم که ملت ایران سرفراز باشه و ایران هم پاینده باشه. یه دوستان جوان ما رو صحبتاشون آخر ملاقاتاشون میگن که پاینده ایران جاوید شاه. خیلی لذت میبرم من از صمیم قلب این کارو میکنم. بله، پاینده ایران جاوید شاه. پاینده ایران جاوید شاه. بدرود.